سلام دوستان، شاهین خالدی هستم و ممنون از اینکه تریدیس دیجیتال رو دنبال میکنید. با همدیگه توی جلسه قبل گفتیم این شمشیر رو یه مقداری بهش جزئیات اضافه بکنیم و تفاوتاش رو ببینیم. خب این چند تا قطعه رو کار کردیم تا اینجا. حالا میخوام این دوتا هم ردیف کنم. خب طبیعتا این درست کنید. اینم درست شده. بریم روی این و با این کار رو شروع بکنیم. قصه اول ببینید، اگر من به این یه دونه ساب دیویژن سورفیس بدم اون همه چیز رو میریزه به هم. پس اولش باید یه سری جاها رو مرتب بکنیم. یعنی مثلا اولا که یه فریزی بکنم. خب این اجرا رو انتخاب میکنم، اجرایی که قسمت های اصلی هست و اجرای مرکزیمون هست. اینم بگیرم. خب با یه کنترل بی یه ذره به اینا فرم بدم. حالا که اینو روشن میکنم نگاه کنید، اینو دارم. البته الان راستشو بخوای یه دقیقه پشیمون شدم که این اج مرکزی رو ندم. بذارید رو این تست کنیم ببینیم چه جوری در میاد. تا سورفیس رو روشن کنم، شیدر بزنم. آره این اوکیه، خط مرکز رو داشته باشم، اینجا هم داشته باشم. این اوکیه، اینو باش حل. خب حالا یه سری اج اینجاها میندازم که این اجا عملا قراره که این خطای مشکی که اینجا میبینید رو بیان کاور بکنن. یعنی باید از اینا برای این کار کمک بگید. خب اینجا ظاهرا میگه که آقا من اجازه نمیتونم بهت بدم. منم میگم مشکلی نداره، بیا از نایف استفاده بکنیم و با نایف شما اینجا یه اجی بنداز برا من. یادتونم باشه ما این نصفه رو نیازی نداریم، قراره که کارای این طرف خط رو انجام بدیم. پس اینا همه دیلیت. البته ای کاش قبل از این لول دادنه این کارو میکردم، چون اونجوری یک کوچکترین خطایی باشه اصلا گرفتار میشیم. بذارید اول خطا خطوطمو بندازم، بعداً بریم سراغ بقیه قضیه. میام پس برگشتم عقب دیگه، میام سراغ نایف. با نایف اجامو میندازم، اینتر، خطم انداخت. اینجا هم که کاری باش ندارم، اینجا هم اج دارم، اینجا هم اج دارم. اینم که اوکی، همه چی مرتبه. خب حالا اینا رو انتخاب میکنم. این هم همینطور، این هم همینطور، این هم همینطور. یه دونه کنترل بی، فقط 2 تا سکشن. تمام. حالا این وسطی ها سلکت. حتما بیایم کیبورد پوینتمون رو ایندیویژوال فیسز بذاریم و یه اسکیلی به داخل قشنگ این خطه رو بندازه و اون سیاهی ها اونجا بیفتن. حالا بیایم اج های کناری رو سلکت کنیم. یه کنترل بی بزنم که اینجاها یه اجی بندازه. حالا اگه سابی سورفیس روشن باشه نگاه کنید قشنگ این خط رو دارید تو کارتون. الان تنها مشکلی که داریم یووی هامون رو باید هماهنگ کنیم. اولا که تصویرمو بیارم روی این کار. حالا بیایم اینجا هماهنگ چند دیگه. این بیاد این تو، بیاد اینجا، بیاد اینجا، اینا برن عقب، بیاد داخل، بیاد داخل. نگاه کنید تمام شد. اینا رو هم که کلا میندازم این پشت که این یکی معلوم نباشه. حالا بیام اینجا، اینم باز همینه، بندازیمشون توی قسمت سیاه. اسکیل هم میکنم که اینم بیاریم اینجا اسکیل کنیم. پس اینم افتادش داخل. بیام این طرف، اینا اوکی هم اکثرشون. ذره خراب بذارید یه ذره بید. اینم اسکیل، اینم بیارم اینجا، اینم حل شد. خب بیام اینجا اینا رو انتخاب کنم، یکم بیان تو قسمت بنفش. این یکی هم حله.
اسکیل اینجوری یه ذره سخت اینجوری انجام بدم، به نظرم منطقی تره. اینا رو بذارم اینجا، اینا رو بیارم اینجا، چند تا بیشتر نمون. اسکیل کنیم، اینم همینطور. خیلی خب، پس میبینید که همه رو قشنگ یوویاشون رو انداختیم اون داخل. حالا تنها کاری که باید بکنم شیفت دی کنترل ام محور ایکس، یه دونه فریزی انجام بدم، تمام فیساشو سلکت کنم، فیس اورینتیشن رو بیارم، آلت و ان فلیپ. الان دیگه وقتشه که بریم و اینا رو به هم بچسبونیم. اینو خاموشش کنم ببینیم که کی به کیه. جی رو ایکس رو بیاد و هوا بزنم، اینم خاموش کنم. خب جی بی این به این فکر میکنم باید درست میشه. آره خب کنترل جی تب ورتکس های مرکزی چون از هم فاصله دارن اس و ایکس رو صفر نگاه کنید. به جایی که میشه اینا باید تبدیل به یه خط بشن از مرکز. خوبه و ببینیم جای کار باید گل داره. اینا رو انتخاب میکنم همشونو، جی رو محور ایکس بیان، ببینید یکم اینجاش سخت میشه ولی به هر حال میشه درستش کرد. همه رو انداختیم رو هم، کل اینا سلکت، هرچی که این مرکز هست، دوباره S و X و صفر، M by distance به هم دیگه مرج شدن. خیلی خوب، الان میشه ساب دیویژن سرفیسش رو روشن کرد، شید اسموت هم زد. اینم برش دارم، یه شیفت و دی کنترل ام رو محور Y، بعد بیادش بره داخل، اینم اوکیه. فریزش کنم 100%، فیسش رو چک کنید، فیس اورینتیشنش رو ببینید. این وقتی ریورس میشه مطمئن باشید، یعنی اینو بهتون گفتم مطمئن باشید که اون فلیپ لازم داره. خب حالا که کار کردم اینا همگی اوکی هن، شید اسموت هم میخوان، پس اینم برای این انجام بدم. حالا بریم سراغ تیکه مهمه. من اینجا اول اومدم جزئیات کار کردم چون اینا الکی بیهوده انرژی برن. اینو آدم میتونه با حوصله تر، سر فرصت تر، قشنگتر کار بکنه. خب اولین کاری که انجام میدم بیام اینجا از پالیپلاین استفاده کنم، یا میتونیم یه کاری بکنیم حالا دیگه از پالیپلاین استفاده بکنم. این به نظرم سریعتر پیش میاد. اگه یادتون باشه گفته بودم که سنگا میخوام که برجسته باشن، پس سنگا رو میخوام بسازم. برم اینو در واقع بیارم بالاتر، بعد چیز رو روشن میکنم، امتیم رو روشن میکنم، میام در واقع توی آبجکت که از رفرنس تصویرم استفاده کنم. اینو بذاریم اینجا، تب رو میزنم، کنترل آر، یه دونه اینجا یه دونه اینجا. مدل سازی داریم دیگه، اینو باید یه ذره حوصله بکنیم و درش بیاریم. خب گوشه ها رو دورگیری کنیم، خب حل شد. همینو با شیفت و دی میارم بالا، یعنی میخوام یه جوری جمعش کنم، هی وقت نذاریم. ببینید دوستان، ما قراره که در واقع انرژیمون و وقتمون رو این بذاریم که شما بتونید تو بازار کار پیش برید. خب پس طبیعتا مجبوریم روی یه سری چیزا تاکید بکنیم که سرعت کارتون رو بیاره بالا. اگه قرار باشه که
مثلا با یه فرمون خیلی کندی پیش بری، طبیعتا ورود به بازار کار براتون خیلی سخت میشه. ماها خودمون میخوایم تو بازار کار بکنیم، از این روش رو استفاده میکنیم، سری جنگی سعی میکنیم همه چیز رو درست کنیم. خب الان دارم میبینم که این بیشتر به این فضا، پایینیه بیشتر میخوردش به این فضا، پس رفتم پایینیه رو بردم، دومیه رو دوباره داپلیکیت نکردم که مجبور بشم بشنم 1000 تیکه رو درست بکنم. خیلی سریع و جنگی باید کارو ببندیمش. اینم انجام شد. دوباره با شیفت و دی اینو میارم بالا، روتیتش میکنم و فکرم نکنید مثلا من از قبل واقعا فکر کردم میدونم که باید از چه مسیری بریم و اصلا این خبران نیست. یعنی من وقتی که ویدیو رو استارت میزنم به رکورد کردن، همون موقع کار تو ذهنم میاد از چه روشی استفاده میکنم و اینم به خاطر اینی که چندین بارم بهتون گفتم، چون یه سری از دوستان این براشون نگرانیه که آقا مثلا ما نمیدونیم از کجا باید شروع کنیم، چجوریه، شما چجوری مثلا اینا رو میگی. ببینید این اون تیکه‌ایه که شما با کار کردن زیاد، پروژه های مختلف، کار زیاد دیگه دستتون میاد که هر کدوم باید از چه روشی برید جلو. و ما تو این سیستم حالا آموزشی که داریم بعد تو این برنامه که چیدیم تو یونیتی فارسی، انقدر کارهای مختلفی رو تو سکشن های مختلف انجام میدیم که شما بخواید نخواید انقدر چیزهای مختلف میبینید دیگه ملکه ذهنت میره. پس اینا اینطوری کمکتون خواهد کرد. دیگه رسیدیم به 2 تا تیکه آخر. بیام اول سراغ این. من نگاه میکنم ببینم تو فرمایی که ساختم کدومش به اون مدل زیر دستم نزدیک تره و از همون کمک میگیرم. الان خب این از همشون نزدیکتر بود دیگه. حالا فقط دارم بر اساس سکشنایی که روی کار خورده اینا رو دورگیری میکنم. خب اینو بیاریم اینجا، اینو برای اونایی که نگرانن از اینجا به بعدش چی، اصلا نگرانی نداره چون اینجا یه اج دارم، ای اکسترود و تمام شد. حالا داستان نداریم. خب یه داپلیکیت دوباره از این میگیرم، شیفت دی بیاد بالا دیگه، تموم شد دیگه، تیکه های آخرشه. نمیذارم اینجا، میذارم اینم بالا، اینا رو میگیرم روتیت میکنم. خب دستم روی اف خوردش. خب یه روتیتی میکنم میارم اینجا، اینا سلکت، دوباره یه روتیت اینجا. این فیس ها رو هم نمیخوام، تموم. حتما که اجباری نیست از همه استفاده بکنید. دورگیری دورگیری دورگیری، همینو بس. اینم بذارم اینجا، اینم بذارم اینجا، تمام. حالا فقط این دوتا سکشن مونده. بعد مثلا این تو این بازی مطمئن باشید که شمشیر یه قدرت جادویی داره که اگه طلسم چیزی رو اجرا بکنه، مثلا اینها این سنگا اون طلسمی که روی این مثلا چیز هستن و این قدرت جادویی این شمشیر رو ریلیس میکنن. پس مطمئن باشید که اینا گلوینس دارن، بلوم دارن، یعنی اون حاله نوری ازشون ساطع میشه و وقتی مثلا بازیکن حالا یه سری چیز میزی رو جمع میکنه و میتونه اون قدرت رو آزاد بکنه، این سنگا شروع میکنن به درخشیدن و یه نیروی توش اضافه خواهد شد. به همین راحتی همه رو ساختیم. خب حالا ببینم سری میشه همه رو ردیف کرد. همه رو انتخاب میکنم، فیس ها رو میگیرم، اصرار دارم که پیوتم روی individual origins باشه، کلیک راست میزنم، میام سراغ اینسرت فیس و ببینید هر کسی داره تو فضای خودش به سمت داخل اینسرت فیس میشه. یعنی دیگه از این بهتر چی میخوایم؟ تو کل اینایی هم که انجام دادم 2 تاشون یه ذره به داستان خوردن، 2-3 تاشون، باقیشون همه ردیفن. ولی خب من میخوام خیلی سریع برم. همین فیس ها تو حالت سلکت با X بیان بیرون. همون این شیبو در آوردم. حالا برم ایرادایی که پیش اومده رو رفع بکنم. خب آقا اینجا مثلا ورتکس یه ذره خراب شده، کاری نداره که، تموم، بفهم.
درست شد. اینم بالا، اینم از این ور، اینم این ور، اینم این ور. تمام. یه دونه اینم حالا باز اینجا قطعا یه دونه میخواد که من اینو میزنم براش. اینو ساختم. دوباره اینم یه کوچولو فقط اینجاش ضعف داره. تمام. اینم یه مقداری اینجاهاش داستان داره. این حالا خیلی مهم نیست. برای ما تبدیل به چالش خاصی نمیشه. این پایین اینا یه ذره‌ای از هم عبور کردن. این فقط از هم باز میکنم. تموم. همین راحتی کارا رو ساختیم. خب این قراره که چه بلایی به سرش بیاد؟ هیچی. میره و روی سطح قرار میگیره. فقط قبلش من یه کاری باید بکنم. کارم با تیغه اصلی شمشیره که باید این فیسا سلکت شن. خب یه دونه چیز میزنم، extrude faces along normals، و هول میدم اینو به داخل. اینم از اون کاراییه که این نصفه این طرفی رو فعلا نمیخوام، پس اینا پاک. دیلیت. حافظ. خب حالا که همه چی ردیفه، هیچ مشکلی نداریم، همه چی اوکیه، کل اجرا رو انتخاب میکنم. خب حالا یه سری از اجرا شاید لزومی نباشه سلکتشون بکنیم، مثلا اینا رو دیسلکت کنم. بعد اینا رو هم همینطور، اینا رو هم دیسلکت کنیم. فقط بیرونی ها بمونن. این لبه هم اصلا نمیخوامش، اونم برداشتم. فقط این یه کنترل بی بزنم. خیلی خوب. یه ساب دیویژن سرفیس هم بدیم ببینیم چه خبر. فید اسمیت هم بزنم. اینم خاموش کنم. ببینید شکستا رو دادیم. حالا اگر این چیزا رو، اینا رو نمیخواید، اینا رو هم از برنامه‌تون حذف کنید. یعنی بسته به چیزها، بسته به کاری که دارید انجام میدید. حالا مثلا من اینا رو میگیرم، فقط همین دوتا رو یه دونه ببل میدم. این اصلا اون یکی رو دیگه باشون کاری نداره. این از این داخلی اون یکی بالاش جامون. یه بار دیگه من اینو بزنم، اینا رو بگیرم. الان درسته. پایینم نمیخوامش چون اون فیس رو پاک خواهم کرد. این به خاطر اکسترودمون ایجاد شده. یه کنترل بی بزنیم، یه ذره عمیق‌تر بشه. 3 رو بزنم. این فیس کاملا پاک الان نخواهد خورد. حالا یه دونه ساب دیویژن سرفیس و شید اسم. خب الان اون جاهایی که لازمه رو بیاید و به وبلاش اضافه کنید. این لازمه، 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 لازمه. این هم همینطور. یه کنترل بی بزنم ببینیم چطور پیش میره اوضاع. روشنش کنید. بکنید. دقیقاً اون جاهایی که باید تیز شد. اینجا دیگه قشنگ قوسه. به علاوه اینکه تو فرو رفته. خب حالا دیگه همه اینا رو میگیرم. یه کنترل جی هم میتونید بزنید کلا یکی بشن، چون خیلی حالا مثلا مسئله خاصی نیستش. یه کنترل جی میزنم، بعد یه ذره دوباره اسکیلش رو قوی تر میکنم. حالا اینو میبرم میذارم روی شمشیره. خیلی بعد این میتونه شکستن باشه راستشو بخوای، چون اصلا جمستونه، یعنی سنگ ها
این تراش رو دارن، پس بذارید اصلا همینطوری بمونه. الان آخرین کاری که باید انجام بدیم این حرکت هایی که زدیم فقط یوویمون رو باهاش چک کنیم، همین رو باید درست بکنیم و البته یک کار دیگه هم داریم که حالا انجام میدیم. خب چی کار میکنم؟ اولا که تصویرش رو بیارم 0.1 دیگه، اوکیه. کل فیس ها رو بگیرم ببینم چه خبره. تنها کاری که باید بکنم جاهایی که یه ذره خطرناکه اینا رو باید بیارم تو محدوده بنفش. یعنی چی؟ یعنی آقا من میخوام اینجا بنفش، این رنگ رو باید از بین ببریم و یادتون باشه. اینا همه بیان داخل. میتونید یه بار دیگه هم چیز کنید و مثلا یووی رو بزنید، ولی به نظرم فقط وقتتون رو حروم میکنید، نیازی نداره. همینا رو سریع انجام بدید ردیف میشه. من بیارم داخل، اینم میارم داخل، اینم از این، اینم از این و اون یه دونه رسنسه هم باید درست کنم. یا میتونم یه کاری کنم بیارم بالا، آره من ببرم بالاتر، هم شده و همین داره از خوبه. خب یه کاری بکنیم چون به نظرم داره یه ذره اوضاع بد. یه بار دیگه ناچار شدم پراجکت رو بزنم چون نمیتونستش همه اونا رو بخونه. ناچاریم یه بار دیگه من اینا رو از نو درست کنم. درسته که زمان میبره ولی چون به ولایی که داده بودم کارا رو ریخته بود به هم، ناچار شدم که دوباره این کار رو انجام بدم. اینا رو همه رو خراب کرد. یو رو که بزنیم آن رپ بکنیم، آره همه اطلاعات یووی شو ریخته به هم. بذارید اینو خاموشش کنم، همه رو سلکت کنم، یو پراجکت، کلا انتخاب، اسکیل دور، ببینیم چطور پیش میره اوضاع. آره الان درست شد، الان درست شد، فقط باید جاهاشون رو هماهنگ کنیم. اسکیل بزنم بیارم بالا. خب یه ذره اینجوری زمان رو میگیره ها، ولی راستش رو بخواید از اون حالت قبلیه به نظرم خیلی بهتره. اون چیز بود، بهتر کار بودید، ولی الان این داره ترتمیز بکن قشنگ شیب و تمیز داره چیز میکنه. لولی که زده بودیم یووی ها رو کات کرده بود، برای همینم یه جاهایش رو ریخ به هم و من هر چقدر رو اون وقت میذاشتم اصلا به هیچ نتیجه نمیرسید. یعنی خیالتون راحت که به هیچ نتیجه نمیرسید. خب حواسمون به این لبه هم باشه که همه رو با هم اوکی کنیم. این که اصلا میره داخل اون سکشن پایینی اهمیتی نداره. اینا اوکی ان، اینا اوکی ان. اینجا رو یه ذره توی زاویه قرار بدیم، اینم همینطور، اینم اوکیه، سخت نگیریم خیلی بهش. خوبه برگردم ببینید هر رو تمیز شد، عالی شد. یعنی توی این یک موضوع واقعا اینو اگه بیارم بالا، نه بذارید باشه بلش کن. خب حالا که این کار رو انجام دادیم، فقط تکسچری که زیر اینا افتاده اینو باید برم فتوشاپ درست کنم. میام داخل فتوشاپ، اولیه رو بیاریم، یه نسخه ازش داپلیکیت کنم،
توی این کار، توی این نسخه اصلیه، اینا رو این سکشن ها رو بگیرم یا میتونم اصلا از هیلینگ براش استفاده بکنم. آره، به کمک هیلینگ براش کلا میخوام این بین ببرم. حالا دلیلش رو الان متوجه خواهید شده یه ذره جلوتر. اینم از این. خیلی اینو من سیوش میکنم به عنوان یه تکسچر جدید. خب حالا بیایم اینجا اینایی که رو سنگ افتادن رو سلکت کنیم توی این که زیری است، این بالایی. البته از اینم بذارید یه کپی بگیرم به این دست نزنم. بیایم اینایی که اینجا هم هست رو یه سلکت بکنیم. خوبه، یه کنترل جی میزنم، رنگای اضافهش رو بگیریم. میتونیم ترشولد رو بیاریم بالاتر. حالا ببینیم چه عددی جواب میده. سی به نظر عدد جالبیه. یه دونم دیلیت هم بکنم. خوبه. حالا دوباره به کمک اسموت یه ذره لبه ها رو دستکاری کنیم. این قراره بشه تکسچر سنگامون و بعد حالا تو جلسه بعد میخوام اینو رندر و اینا بگیرم و یه چیزایی رو خودتون قشنگ ازش خواهید. یه ذره خراب شده رو فقط دارم سعی میکنم بهترش کنم که شما میتونید از تکسچرهای و تصاویر خیلی با کیفیت استفاده کنید، ولی این تصویر که رزولوشن خیلی پایینی داشت وقتی باهاش ما داریم این کار رو در میاریم خودش داره بهتون نشون میده که شما اگه کار با کیفیت پیدا کنید که اصلا دیگه میتونید بتر کنید. خب اینم سیوش میکنم به عنوان در واقع جمستونمون. خب حالا برگردیم به بلندر. به این بلیده فقط قرار شد که بلید رو بدم، یعنی اون چیزا رفتش، اون اضافات از زیرش رفت که تصویرمون رو خراب نکن. حالا میام به اینا یه دونه متریال جدید میدم، یه ایمیج تکچر هم بدیم، بیایم اینجا، این هم هست. حالا تب رو میزنم، سه رو میزنم، کلشون سلکت و یو پراجکت. حالا اسکیل بزرگ و هر کدوم رو باید با سنگش منطبق کنیم. اینجا رو دیگه باید تیکه تیکه انجام بدم، یعنی اینو بیارم بالا، اینو رو بیاریم داخل. چیزی که برامون مهمه این لبه هاست. اینا هم که دیگه تو بنفشا نره دیگه. خب الان نگاه کنید تموم شد. یعنی دیگه از این بالاتر چی میخوایم؟ درستش کردیم دیگه. پس میام دونه دونه. یادتون باشه اون خطویی مهمترن. خطای بیرونی صرفا فقط نرن تو محدوده بنفشا، تو محدوده آبیا وایسن، ولی داخلی ها لبه در واقع تراش سنگه باشن. اینطوری بیام بالاتر دوباره این بگیرم یا
دوباره بیام اینجا و یه دونه از یوویای این جا مونده، اینا رو درست کنم و اینا هم جا. چرا این اتفاق براش افتاده؟ برگردم بالا، یه بار دیگه اینا رو جداگونه یه دونه پراجکت بکنم تا هر دلیلی که نمیدونیم چیه این چند تا جا مونده بود که مهم نیست. خب اینم اوکیه، اینم حله. فقط حواسمون به اینا باشه اینم زحمت کشیدیم خرابش نکنه دیگه. اینا رو هم بگیرم. خوبه، بیام اینا رو فقط چک کنم دیگه. ببین الان اینجا یه سری بنفش و اینا افتاده، خب اینا کارمون رو خراب کنه. پس بیارم تو محدوده آبیا. اینجا هم باز داریم، این هم هست. چیزی که باید چک کنیم دیگه، دور تا دور رو همه رو اینا اوکی هن، اینا اوکی هن. بریم بالای بالا، آخرین سکشن اینم اگه بگیرم احتمالاً دیگه همه چی حل میشه. اینم بیاد داخل. ذره اینجا هم داریم، عالی شد. خب پس تونستیم اینا رو هم جداگونه درست کنیم. حالا یه شیفت و دی کنترل ام رو محور ایسا، بعد وای فریم رو بزنم از اینجا یه ذره دقیق جی بی جی و بی، این دوتا به هم وصل شن. کنترل جی تب رو بزنم، یک از مرکز کل ورتکس ها سلکت، فقط ورتکس های وسطی. ببین این ور اون ور که گرفته کار خراب کرده، فقط وسطی ها رو یه ذره بازه سلکت کردنم رو کمتر میکنم. الان ام بای دیستنس، این پایینم ریزالتش رو به همون داد. حالا که همه چی مرتبه، فقط شید اسموت رو بزنم، ساب دیویژن سورفیس هم روشن باشه. خوبه، اونا هم که اومدن توی داخل کار. پس تا اینجا همه چی مرتبه، ما تونستیم کل سکشن ها و جزئیاتش رو درست کنیم. تو ویدیوی بعدی میخوام بیام نور بذارم، متریال بدم، سری کارا بکنم تا بتونید با هم دیگه مقایسه شون بکنید. امیدوارم که خسته نشده باشید، براتون مطالب مفید بوده باشه. لطفا لایک و سابسکرایب یادتون نره، به دوستانتون هم معرفی بکنید. ممنونم و خدا نگهدار.